آن روز که خورشید در آسمان ایران فرو می نشست، آن روز که گلهای همیشه بهار ایران می پژمرد، آن روز که خاموش بود تخت جمشید و دشت مرغاب، آن روز که در زیر غبار اندوه بود شاهنشاه نامه سردار بود، آن روز که تنها مانده بودند سعدی هاجمان، حافظ هاجمان و فردوسی های این سرزمین اندیشه و خرد، آن روز که یک ملت در انتظار خورشید بود، با نام تو ای شاهنشاه بزرگ، با نام تو ای رضا شاه کبیر، خورشید ایران از درون آرزوهای یک ملت برآمد. تو برآمدی و تو گفتی که نمی میرد آن ملت که کوروش ها در سینه دارد.